بچه سلام، امیدوارم حال همگی خوب باشه. یه ویدیوی آموزشی دیگه بحث یکی از گارنیش‌های اصطلاحاً بهش میگه مولکولار گاسترونومی، بیشتر برای آشپزی استفاده میشه ولی خب روی نوشیدنی ما ازش استفاده میکنیم. حالا هم برای تزیین استفاده میشه، هم مکمل میتونه نوشیدنیمون باشه و نوشیدنیمون رو کامل کنه. آموزش خاویار میوه است. کرویایی که از میوه تازه، عصاره میوه تازه تشکیل میشه یا ادویه یا هربال های دم شده تشکیل میشه که توی کافه، توی خونه به راحتی میتونید درست کنید و استفاده کنید و خیلی اون زیبایی بصری که روی نوشیدنیتون میده رو جذاب‌ترش میکنه. واسه درست کردن خاویار میوه ما احتیاج داریم به حالا یه گازی که مایه‌مون رو گرم کنیم، یک بشر یا ظرفی که داخلش روغن مایع ریخته بشه که الان داخل فریزر گذاشته شده که دماش بیاد پایین، افت دما پیدا کنه. اصولا واسه درست کردن خاویار یه روغن مایعی میخوایم که داخل یه ظرفی که ارتفاع نسبتا بلندی داشته باشه ریخته بشه. این ارتفاع خیلی مهمه که خاویار رو وقتی میندازیم یا اون کرویایی که ریخته میشه با سرنگ یا حالا قطره چکون، این ارتفاع تا به پایین برسه اون خاویار اون حالت قوامی که باید به خودش بگیره رو بگیره و کرویامون انتهای ضعفمون به هم نچسبن. حالا روغن رو در ادامه ویدیو میاریم بهتون نشون میدیم. حدود 20 دقیقه تا نیم ساعت داخل فریزر باشه کافیه که بتونید مرحله خاویار سازیتون رو انجام بدید. اگرم تایم ندارید میتونید حالا در حد 5-6 دقیقه داخل فریزر بذارید و بیاید داخل یک ظرفی که دور این ظرف روغنتون رو کلا یخ پر کنید و بتونید استفاده کنید که اون دمایی که میخواید رو بهتون بده. چون اگه یه ذره دما بالا پایین بشه اون خاویارا اون شکلی که باید به خودشون بگیرن و نمیگیرن. اسکیل میخوایم واسه وزن کردن یا ترازو، حالا یه ترازوی معمولی هم داشته باشی کافیه. پودر آگار میخوایم که واسه خاویار سازی باید داشته باشیم، استفاده کنیم. یه نوع قوام دهنده یا میتونیم بگیم استابیلایزر از لوازم قنادی فروشی هم خیلی راحت میتونید تهیه کنید. کیفیت‌های مختلفی داره، سعی کنید که کیفیت خوبش رو تهیه کنید. و کیت مولکولی که چیزای مختلفی داخلشه ولی احتیاج ندارید هزینه کنید یا اصلا حالا پیدا نشه و بخواید حالا دنبالش بگردید. یه سوزن معمولی از داروخونه هم میتونید بخرید. یه سرنگ معمولی، حالا میگیم سوزن منظورمون سرنگه، یه سرنگ معمولی از داروخونه هم میتونید بخرید که حالا سایزش متوسط یا بزرگ باشه که قطرهایی که بهتون میده اون سایز استاندارد رو داشته باشه. یا یه سری قطره چکونای بزرگ میتونید استفاده کنید. و حالا من چون با میوه تازه میخوام بزنم، شکرم میخوام که حالا همون شیرینیه رو بده، همون قوامو داشته باشه، ولی میتونید از آب میوه هم استفاده کنید ولی بهتره که از چیزای طبیعی واسه درست کردن خاویار استفاده کنید. یکی از خاویارایی که زدیم خاویار زردآلوئه که من زدم، نشونتون میدم. حالا یک شم در ادامه میسازیم که روی چند تا نوشیدنی هم که بعداً آموزش میدیم حتما استفاده میکنیم. من اول از همه کیویامو پوست میکنم واسه اینکه یه مایعی از کیوی بتونیم داشته باشیم واسه اینکه باهاش خاویار بسازیم. هم اگه دستگاه استروجوسر یا عصاره‌گیر رو دارید میتونید با دستگاه عصاره‌گیر عصاره کیوی رو بگیرید. اگه ندارید میتونید داخل بلندر بلندش کنید ولی بعدش با یه صافی مناسب صافش کنید که یه مایع رقیق داشته باشیم. اون تفاله اضافی که در اثر بلند شدن داخل پارچمون است رو فیلتر کنیم، از اون مایع واسه خاویار ساختن استفاده کنیم. خیلی پالپوینا نمیخوایم توی خاویار ساختن. کیویامون رو پوست میکنیم. بچه من یه چند تا کیوی تو سرخ هم گرفتم که کیوی معمولی و کیوی تو سرخو با هم دیگه ترکیب کنیم، خاویارامون رو جذاب‌ترش میکنم. بچه من تا کیویا رو پوست میکنم شما یه سابسکرایب بکنید و اون زنگوله بغلش هم بزنید بی زحمت تا ویدیوهای دیگه هم از دست ندید و ببینید ویدیوهامونو. بچه اینو فرهاد واسم کارت تولد خریده، 3 سال و نیم طول کشید به دستم رسید. گفتم بگم واسم یه کامنت در مورد فرهاد بذارید نظرتون چیه. 3 سال و نیم طول کشید کارت تولد من. 4 سال بزرگ شدم تا کارت تولد 4 سال پیشم رو گرفتم. میریزیم داخل بلندر. من حدود 30 گرم به شکر اضافه میکنم و میذارم کامل بلند بشه. خب بچه کامل
بلندش کردیم. با یه صافی داخل ظرفمون صاف میکنیم تا این توفاله گرفته شه کامل. خب بچه‌ها مایه‌مونو صاف کردیم، ولی باید دیگه با وزن کار کنیم، وزنش کنیم. 200 گرم مایه‌ای که درست کردیم و داخل مایتابه میریزیم. 5 گرم هم پودر آگار میخوایم. بچه نسبت پودر آگارتون بستگی به کیفیت داره. یه دفعه کیفیتش خیلی پایینه باید 7-8 گرم اضافه کنید، کیفیتش بالاست باید 2-3 گرم اضافه کنید. من 5 گرم اضافه میکنم، ولی هر جایی پودر آگار رو میخرید حتما یه بار تست کنید تا اون کیفیت دستتون بیاد و بتونید بعد اون دیگه نسبتشو رعایت کنید و درست انجام بدید. 5 گرم پودر آگار اضافه کردیم. بچه ها میذارید روی شعله متوسط، میذاریم روی شعله متوسط و کامل هم میزنیم تا زمانی که این پودر رو ببینیم کامل حل شده. حدودا دمای 75 تا 80 درجه باید برسه، کامل این پودر حل بشه، مایمون یک نواخت بشه و بعد بیام توی پروسه بعدیمون که خاویارا رو بسازیم. بچه روغنمون رو ببینید حدود نیم ساعت 40 دقیقه داخل فریزر بود. ارتفاعش هم میبینید یه حالت بخاری هم گرفته. اگه خیلی هم سفت بشه بچه‌ها وقتی خاویار رو میندازید درست انجام نمیشه، روی سطح جمع میشه پایین نمیره. باید توی دمای درستی مایتون باشه. خیلی هم نذارید یه دفعه 2-3 ساعت فریزر بمونه، هم حالت یه مقدار کمی یخزدگی پیدا میکنه و وقتی هم خاویار میندازید درست انجام نمیشه اون پروسه. خب مایمون هم درست شد. یه کوچولو هم میزنیم یه ذره بخارش بره. یه 1-2 دقیقه صبر کردم، دمای مایم اومد پایین. شروع میکنم داخل سرنگ میریزید و شروع میکنید به اضافه کردن داخل روغن. فقط بچه حواستون باشه فشاری که میدید یک نواخت باشه که ریزش مایتون یک دست باشه و اینکه به حالت دورانی بریزید که روی همدیگه خاویاراتون نیفتن و نچسبن به هم. یه حالت چرخشی همونطور که میبینید میتونید بریزید. خیلی هم نوک سوزنتون به سطح روغن نزدیک نباشه، حالت بیضی میشه. یه ذره با ارتفاع بریزید نتیجه مطلوب تر میگیرید. بچه‌ها سرنگمون خالی شد، تموم شد مایمون. حالا مرحله بعدی اینه که باید بیایم خاویارا رو صاف کنیم. از یه صافی استفاده کنید. این روغنی هم که میمونه بچه‌ها اصلا توی کافه توی خونه بذارید کنار، واسه خاویار درست کردنتون استفاده کنید. یک بار مصرف نیست این حجم روغن رو بریزید بیرون و اسراف بشه. میتونید بذارید دوباره استفاده کنید. من یک بار اینو صاف میکنم، روغنش رو میگیرم، یه ذره میذارم روغنش بره. بچه‌ها تو مرحله بعدی یک بار باید با آب بشورید اینو، بذارید کامل آب تخلیه بشه و بعد داخل یه ظرف دربسته میتونید بذارید داخل یخچال. حدود 5-6 روز هم میمونه، میتونید استفاده کنید. دیگه لازم نیست هر روز همین پروسه رو انجام بدید. یه بار چند تا رنگش رو درست کنید توی کافه، توی ظرف‌های دربسته بذارید داخل یخچال و واسه یه هفتهتون آماده کنید و استفاده کنید. بچه‌ها میایم با آب هم تو دمای محیط یا حالا آب خنک، ولی سعی کنید آب تصفیه آب معدنی باشه. مایه‌مون و خاویارامون رو میشوریم که اون چربیش از بین بره. حالا میتونید این کارو 2-3 بار انجام بدید. عجب خاویارایی هم شده، دونای کیوی هم توش هست. بچه‌ها ببینید خاویارامونو. بچه‌ها توی ویدیوهای بعدی یه چند تا نوشیدنی جذابم با این خاویارا میزنیم و تزیین و گارنیشش میکنیم. حتما کانال یوتیوب به ما رو ساب کنید. ویدیوهای بعدی از دست ندید. ممنون از همگی.